بوسه کم گیر از لب دل داده عادت میکند. کی می آیی گفته باز در خانه جدت میکند. از سرود عشق ما عاشق معیشت میکند. خنده هم داروست انسان را طبابت میکند. بیهنر از پشت سر بیهوده پت پت میکند. کاری ما را دیده و نادیده غیبت میکند. بین هنرمند با سخن دل را جراحت میکند. خنده هم داروست انسان را طبابت میکند. سلام و درود تماشابینان گرامی، هواداران حجم و ظرافت. اینک برنامه شکرخند از مؤسسه دولتی تلویزیونی سفینه بازم پیشکش شما میگردد. صحنه های نو ما را تماشا بکنید و حلاوت ببرید. من این مردم دا حیران شدم. این تا رفت این مردم چیکار شد؟ خیلی کارشون خوب. این همه گلو را شینونده ها بزیب شده تگیدم. و این نمیدونم این مردم چیکار این کجا تربیت گرفتگن؟ یا مهمان یا احترام کی باشه اگه صاحب داشته باشه ایدام. یکنی اوز بینم شه. چندم اتاج باشه خیش تباری ما هم. صد کشم امید. نکی. این دکدام اتاج باشه که خیش تباری ما. همه خانه باشه. بابا همین آوازی تای کامرا پام کده در اینجا. السلام علیکم اکا. چی تا وحیم کده گرگشتی دایگی دیدم. اکا ما وحیم نکرده است من مهمانم اکا جان. این تربیت دارن ندارن این دام صاحب دارن ندارن نخواد اکو یا مهمان بیا مهمان همه قدر این دام همش تربیت داره. هم با تربیت که یک لحظه همه عرق پیشانی ما همه خیلی تازه کردن جمادان ما در زمین موندیم نگاه میکنم جمادان نیست اکا دیدی شا. نه که تا خیلی کاتای کنی را بگردی. ما کاتگی نکردم اکا. اوکی تی خیلی کاتای کشتی کو. چمادون رو دختم می‌دزا. ما کاتگی نکردم اکا. من در حیاتون کاتگی نمیکنم. کاتگی نکردی کاتگی را نگاه کو. نه. ای؟ ها. تربوز مامدوز دیدی؟ چی شکایت داری؟ دلم درد میکنه سرم تاو میخوره چشمام شاو میزنه گوشام گیرد میگرده. چی یه بار بگو؟ بخشش دکتر جان سراسیمه شدم دلم درد میکنه چشمام گیرد میگرده سرم تاو میخوره گوشام تاو میخوره. دکتر جان بخشش سراسیمه شدم دلم درد میکنه گوشام تاو میخوره چشمام شاو میزنه بعد کمتر به حرکتم. ولی من داروی همون عصب مینویسم تو عصبات به جوش دیگه دارو رو میگیری استعمال میکنی ان شاء الله نصیب همون عصبات در جوش میشه بعد با پیش من بیای. محمد دکتر جان. خب خوش اومدی. بیا نوبت که بیا. السلام علیکم. و علیکم السلام. دکتر جان عزیز. سوزه تینی کارو سوزه خونه. مرحمت بشینی. تینجان سوزه. ها. مرا همین کی روی کرکه رجب. کرجا؟ رجبی وای ای اگزاری بلو بوده. آخه رجبی نظر بلو گذار. سوزی دیگه تینجی. چی شکایت داری؟ همین یه روز آکا کو همین مشکلی میدونی چیه؟ همین سرم خیلی تو میخرم رفتم کو پیشم دکتر گفتم که همین داولین گفتن و یعنی فشار پست خب پیش دکتر رفتم که دکتر گفت نه فشار سوزای سنجی و دکتر دیگه گفت بلنده رفتم که باباش گفت نه سوزای ایندی بابا که هم خیلی میشه خای باچ خیلی میشه بابا که همین راست گپ کو همین ماده اوزی بلند نمیفورم گوشم نمیفورم با که فکر رو پریشانم یا گپ همیوز یگون قضیه یگون رفیق گپ زنیم بیرون برو من خودم فراموش میشه با که هم خیلی شدی انا با که دانم قوق میشم همیوز قوق شیسته که و یک دکتر گفت که دولار گفت کسری قند سپوریدیم که قند شکر اصل همش سپوریدیم که نه گفت که سوزای یعنی اما خیلی هیجان دو میشه گفتم که دانم قوق میشه که انا که بعد منم خیلی که کو شخوم میبرم که هر بگه میرم خیلی شخوب دو میبرم نه پرابلم بسیاره یک پرابلم واسه این دارم که انا که گوش کو برادر انا گوش کنم من توصیهات میتونم خب همین توصیه مرا بچا میاری خودم ها همین رفتی خونه همین دروازه در اومدی کو ای دروازه ای دهنی در نیبو ای دروازه کلام هو دروازه حولی در اومدی کو همه پرابلماتا
дар ҳамон қафои дармон бабатро این توصیه نمیشه چی نمیشه؟ توصیه من نمیتونم پرابلم ما در روزه بیرون کنم نمیتونم کنم اوخ تو اگر همین را نکنی ترا شب خون میبره اوخی اکا گوش پرابلمات زیاد چیدن میگیره ترا اکای دکتر ها یا با فکر کن من فکر کرده استم خیلی من همین زن بیرون در روزه دمونم با خونه دارم خوب کنم فو نمیشه